18 ژوئن سال 2021 13مین دوره انتخابات ریاست جمهوری ایران آغاز شده. این انتخابات به دلیل شیوع ویروس کرونا از ساعت 7 صبح تا 12 شب ادامه داره. وزارت کشور ایران اعلام کرده اگر در شعب اخذ رأی مردم حضور داشته باشند، امکان تمدید انتخابات تا ساعت 2 بامداد روز شنبه هم وجود خواهد داشت. در این دوره از انتخابات ایران 7 کاندیدا از سوی شورای نگهبان قانون اساسی این کشور تایید صلاحیت شدند، اما در نهایت تنها 4 نفر برای رقابت در این دور باقی موندند. طبق اعلام وزارت کشور ایران، بیش از 59 میلیون نفر از مردم این کشور واجد شرایط رأی دادن هستند و انتخابات ایران در 133 کشور دیگه انجام می شود. هدف از شرکتم این هستش که وظیفه خودم میدونم به عنوان یک ایرانی در انتخابات ریاست جمهوری کشورم شرکت بکنم. بسیار واضح و مسلم هست که این حق منه و در درجه دوم وظیفه منه. هر کسی در هر جایگاهی که هستش توی مملکت باید وظیفش رو انجام بده تا بتونه یک زمانی به دنبال حقوقش باشه. مهمترین مشکل فکر میکنم در درجه اول مسائل اقتصادی هست، چون قشر عظیمی از افراد کشور و به هر حال دلگیرش هستن، و بعد از اون حالا فکر میکنم مسائل فرهنگی بسیار مهم هستن. دوربینا دارم میگیرم، بدن یه نفر دو تا رأی انداختن. دلیل اصل به جز حالا مشکلاتی که همه درگیرش هستن و نارضایتی هایی که از جامعهشون دارن، دلیل اصلی به خاطر شهدای گمنام بود که اومدم. یعنی به این ایمان دارم که بعد هر سختی آسونی هستش، و اینکه از رئیس جمهور مملکت هم انتظار دارم که بخوام به طور ساده تر و عامیانه بگم بیشتر جوان ها و زیر ساخت جامعه هست رو برطرف کنه، و فقط حالا یک سری شعارهایی که همه میان موقع تبلیغات میدن نباشه، که وقتی به عمل میرسه ازش کوتاهی بکنه. یکی از مهمترین مسائلی که باید حل بشه معیشت مردم و توسعه کشور برای اشتغال و کارآفرینی است. جمعیت ایران الحمدلله جمعیت جوان تحصیل کرده و با سوادی داره که باید زمینه اشتغال و کار برای اونها فراهم بشه تا بتونن در این مملکت بمونن، به توسعه، رشد، پیشرفت و خلق ثروت بیشتر برای این کشور همت بگمارن. خب برای حل اینها هم مسائل مختلف هست. دیپلماسی خارجی باید حتما به سمت اصلاح تنشها، کم کردن تنشها و رفتن به سمت اقداماتی که آرامش رو به جامعه بیاره، امنیت رو برای ما ایجاد بکنه و شرایط رو مهیا بکنه برای سرمایه گذاری، یعنی امنیت سرمایه گذاری رو فراهم بکنه.